خیانت در رابطه شهروند با شهروند خیانت به وطن است. خیانت در رابطه خانوادگی نسبت به یکدیگر به معنایی که خیانت بیان دارد در متون من خیانت به وطن است همزمان. بعد از آخرین اهانت زن برادرم در قبال من در سال 98 از طریق نحوه و متن شادباش سال نو 98 و سری اهانت‌های خانواده‌اش، پدر و مادر و خواهر بزرگ، سردسته‌ها و باقی اعضا ادامه دادم. بعد از چند ماهی لیستی نوشتم از رفتارشان که بالای کشیدن ارث پدری مرا در بر دارد برای زن برادرم. با اهانت حاد آن زن پاسخ داد: به کتابم صفیر گوش کنید، بیشتر زمینه را خواهید دانست. پاسخ دادم نوشتاری به آن زن از طریق تلگرام هر بار برای ارسال پیام و دریافت پیام از او. و برادرم باز دست بالا را گرفت همانند مدیر این مشترمم. رفتار ایرانی: مدیری که 2 ماه پیش پیامک می‌دهد از الطاف شما ممنونم و پاسخ دادم قانون الطافش را به شما خواهد داد. به برادرم پاسخ داده بودم نوشتاری که رفتار زنش خیانت است در قبال بابا و نوشتم که دیگر زن و فرزندش را نخواهم دید در زندگیم. خاله کوچکم فقط نوشته بود داغون شده در مورد برادرم آن ایام که این وقایع به وقوع پیوست. منتها این رفتار ایرانی است که نه تنها آسیب رسانی خودشان را خاتمه نمی‌دهند بلکه وقیح‌تر پس از مدتی برمیگردند. از تکرار این رفتارشان نزد افراد مختلف از جمله ساکنین این مجتمع و باقی افرادی که فروشنده هستند و دیگران و از جمله آن حقوقدان 78 ساله فیسبوکی می شود و در سفیر نوشته شده است. یک بار برای همیشه با نمونه رفتار عطار محله برقراری رابطه انسانی را با افراد در جامعه ایران را فراموش کردم. حذف کردم از زندگیم. دیگر اولویت ندارد برایم، بلکه اولویت حفاظت از روح و روانم است. فقط یک رابطه از نوع مخربانه ادامه دارد. به باقی خاتمه دادم. رابطه برادرم با من است. کاری میکنیم نتونن دیگه خیانت کنند. این است که برای همیشه با این نوع افراد مخرب رابطه سازنده برای آنها را کنار بگذارید. در اصل بایستی برادرم رابطه اش را قطع کند با من. منتها نمیدانم چرا ادامه اش میدهد. آیا لذت جا خالی دادن است که او را به ادامه بازیش وامی دارد؟ جا خالی دادن به معنای نیاز داشتن من به او و او جا خالی دهد. من شروع کردم قطع رابطه را وقتی چند ماه پیش 2 بار تلفن کرد و پاسخ ندادم. لیست اهانت‌های برادرم بی‌نهایت است، همانند لیست تمامی ایرانی‌ها در قبال من به جز 1-2 نفر. برای هیچ یک از هدایای من برای خودش حتی نگفته است، ننوشته است مرسی، و برای حمایت روحی از او با نوشتن متن و غیره، حتی متنی که برای زنش ارسال کردم نوعی حمایت از برادرم را در بر داشت. حمایت بر حق برای حق. یادم می‌آید وقتی چند تکه گرم کننده بدن با پشم شتر می‌خریدم، فروشنده به من گفت تا حالا ندیدم خواهری همچه کاری برای برادرش بکنه. برادرم یک بار گفت کتف و بازوی چپش درد می‌کند و شاید عصبی بود و در هر حال گرم نگاه داشتن در سرما خوب است برایش. وقتی خبر دادم با پیامک که کارت بانکی که سوزانده شده بود توسط مادرمان را برای برادرم پس می‌فرستم، پاسخ نداد و 2 هفته بعد که ارسال شد و در ورقی نوشتم من علی پخمه نیستم که از خدا طلب مرگ کنم، دیگه صدای منو در زندگی نخواهد شنید. آن 2 بار تماس را انجام داد با تلفن و چون حالم از خودش و مادرش به هم می‌خورد به طور حاد خواستم برای همیشه بیخبر باشم از برادرم همچنین. منتها رفته از چغلی پیش خاله کوچکم تماس گرفتم، پاسخ نداده و تازه بار آخر هم که تماس گرفت اول از همه میگه تماس گرفته بودم 2 بار و پاسخ ندادی. چیزی سرهم کردم و ادامه به خوردش در این مورد. جا خالی دادن برادرم این است. از آخرین نمونه ها، یکی از آخرین نمونه ها از تماس آخرین با او با تلفن. گفت نروم لاهیجان زندگی کنم چون فکر کرده بود لاهیجان گیلان نیست و گفت بروم گیلان زندگی کنم حالا که بایستی به حق از این مجتمع و از این شهر بروم. و به برادرم خود به خود پاسخ دادم پس به این بگو بعداً چه شهری خوبه. خندید و پاسخ نداد.
برایش پست هایی که اخبار ضروری هستند در مورد ایران را ارسال می کنم و یک بار ننوشته است مرسی برای ارسال اخبار مهم. خاله کوچکم نوشته بود مرسی برای پیام‌هات با بیان مختلف و در چندین مورد و از جمله برای پست های خوب سایت پینترست. به حد خاله کوچکم به کنار از بسیاری از مردم ایران است. بلکه اولویت حفاظت از روح و روانم است. در بالا نوشتمش و جمله جمیله است و این روزها هنگام نوشتن متن کتابی که در حال نوشتنش هستم در من حضور یافته بود. 2 نقطه بایستی از خود محافظت کرد. یادم است لحنش چگونه اهمیت را بیان می کرد. اهمیت واقعیت که زندگی است در ارتباط با دیگری و دیگران و باید از خود محافظت کرد. سال 2001 بود، 19 سال پیش. زن ترک و روانشناس و در دانشگاه ما درس خوانده بود و هم دوره‌ای سابق من یک زن فرانسوی ما را به هم شناساند. از خود محافظت کردن واژه‌ای که دیروز در متن معرفی حساب یوتیوبم اضافه شد و خطاب به نوجوانان، اینکه امیدوارم به طور تصادفی نوجوانان فایل‌های کتب مرا گوش کنند برای آموزش خود محافظتی که در متن‌های من وجود دارد، آن هم در جامعه‌ای که ایران است 500 سال فاصله دارد با مدرنیته، با فرانسه. جمله شمس لنگرودی در متن مصاحبه‌ای که از فیسبوک سیو کردم و من انتخاب بخش مهم مردم ایران از پیر و جوان و فقیر و پولدار و بیسواد و باسواد را دلیل این عقب ماندگی در انسانیت می‌دانم و قربانی آنها کودکان ایران هستند که نمی‌خواهند محیطی عقده‌ای محیط زندگی آنها باشد. نظیر آن نوجوان مرد 18 ساله که در ایام سال 98 در مسیرم ملاقات کردم. پیاده به سوی مرکز شهر می‌رفتم و از تهران رسیده بود. در کتاب قبلی هم نوشته شده است. پس بایستی این دسته از کودکان و نوجوانان ایران خود محافظت کردن را بیاموزند. بایستی به آنها آموخته شود. شاید در شهر دیگری که زندگی خواهم کرد شرایط را مقامات شهری برای پروژه هایم با این هدف و اهداف فراهم آورند برای کودکان و نوجوانان اگر عمری باقی باشد. دقایقی بعد است و زمزمه میشد در درونم. خطوطی در این متن نوشتم و یاد جمله خاله کوچکم افتادم. در قبل از آخرین تماس تلفنیش برای دانستن احوالم و در ابتدای مصرف داروهایی بودم که از پزشک عمومیم خواسته بودم و طرف 20-25 شهریور امسال بود و امروز 28 مهر هستیم. به خاله هم گفتم حالت لختی به من داده است داروها و حالت خوبی است. در کتاب قبلی هم و شاید در قبلیش نوشته شده است به دلیل شرایط سمی زندگی در این مجتمع وسط‌سازی 2 مرد برای پیگیری و تیر امسال بود که 2 ماه بعدش حس کردم دپرسیون در حال وقوع است در من. برای جلوگیری از آن وقوع و همچنین بازگشت سرطانم حالان که از آن درمان نشدم هنوز و دارو مصرف میکنم و برای بیخوابی شدید و برگشت به شرایط سالم قوای روحی جسمی برای ادامه دادن به پیگیری قانونی داروهایی که قوی نباشند چون اهل دارو نیستند در کل و از این نوع برای این موارد عصبی پزشک عمومی هم به من داده بود. حس کردم به دلیل خواندن فایل کتابم لااقل سفیر چون 500 خورده است و چند فایل دیگر شاید تا 6مین کتابم را برایش ارسال کردم. برای خاله کوچک فکر میکنم. حس کردم تحت تاثیر شناختش از من توسط وقایع آن متن است و سکوت عمیقی داشت و حس گوش دادن عمیقی داشتم از حضورش و گفت تو قلب خوبی داری. آن لحظه فقط جمله استاد معیری در این مورد یادم آمد و گفتم استاد معیری رو که میشناسی برایت گفتم از استاد. یک روز به استاد گفتم نمیدونم چه کار خوبی کردم که خدا منو فرستاده فرانسه و استاد پاسخ داد چون قلب خوبی داری. بعداً و اول بار نیست در طول سالیان گذشته که به یاد آوردم
اولین نفر که از قلب خوب من گفت مادر بزرگم که خیلی دوستش دارم، مادر بزرگم طرف مادری بود. قلب تو مثل قلب مادرت نیست ننه جان. مادر بزرگم اگر درست یادم باشد در مسافرتی به ایران به من گفت و در مسافرتش به فرانسه نبود که آن را به من گفت و مانند هر بار از چند باری که خطاب به من جمله ای را گفت از این نوع چشمانش پر اشک بود. چند نقطه. بارها و بارها این روزها و امروز جمله آقای روانشناس خطاب به بیمارش مرد سیاه‌پوست را با خودم در درونم تکرار کردم. جمله بی‌نظیر: مگه دوست داشتن کمک نیست؟ نه، دوست داشتن کمک نیست در روی خاک ایران. نه در قبال فرزندهای بزرگسال برادرم که با محبت خواستم انسان بودن را بفهمند و وقتی زندگی هم لحاظ مادی ثباتی پیدا کرد برای آنها کادوهای پی در پی پست کردم. چند میلیون با پیام‌های زیبا. حالان که متنی که برای مادر آنها ارسال کردم در سال 98 آن را برای آن زن و مرد جوان 2 فرزند برادرم ارسال نمودم تا بدانند که با مال من بزرگ شدند و حساب مال من را از من میگیرند. دختر برادرم متن را نخوانده بود و مرا از حساب تلگرامش حذف کرده بود و پسر برادرم حتی ننوشت متاسفم عمه و متن را خوانده بود. مادر ما جملات آنها را برای من می آورد وقتی پسر برادرم می رفت پول بگیره از آن خانم و حتی به 1 میلیون در ماه می رسید. از جمله بابا به عمه کمک میکنه، اجاره خونه عمه رو میده. یا از دهان برادرم جملات پدر و مادر زنش و جملات فرزندانش را میشنیدم به طور غیر مستقیم و ناگهان یک جمله تلفظ میکرد. برادرم در کل 5 باری که دیدمش حضوری در طول 1 سال و نیمی که در شهری که تمامی آنها زندگی میکنن زندگی کردم. میگم این پول خودشه که بهش میدم. برادرم با آنها گفته بود. 1-2 سال برادرم ماهیانه مبلغی برایم واریز کرد و کرایه خانه‌ام را پرداخت کرد. در سفیر در صفحات اول آن نوشته شده است: نه در ایران دوست داشتن کمک نیست. در سطح تماس‌های روزمره زندگی موقعیت است برای متجاوزین برای عمل کردن. همین روز 19:41 است. فایلی که پستی از کانال کتاب تلگرام به نوشته داستایوفسکی را جستجو می‌کنم برای کامنت پست دکتر ابراهیم میساق در اینستاگرام. پستی که امروز خوانده بودم و در تیتر داده شده به فایل توسط خودم که نام داستایوفسکی را دارد نوشتم: از دروغ گفتن به بی‌محبتی و به داشتن شهوت و لذات خشن. وضعیت روانی بخش مهمی از مردم در ایران حاضر را خواندم و بازده هستند که چه حد مناسب نوشته من در این کتاب و در کتاب قبلیم است. 2 نقطه. از همه مهمتر به خودت دروغ مگو. کسی که به خودش دروغ میگوید و به دروغ خودش گوش میدهد به چنان بنبستی میرسد که حقیقت درون یا پیرامونش را تمیز نمیدهد و این است که احترام به خود و دیگران را از دست میدهد و با نداشتن احترام دست از محبت میکشد و برای مشغول شدن و پرت کردن حواسش از بی‌محبتی به شهوات و لذات خشن راه میدهد و در رذالت‌های خویش در بهیمیت فرو می‌رود و همه‌اش هم از دروغزنی مداوم به دیگران و به خویشتن. آدمی که به خود دروغ میگوید بسیار آسان‌تر از دیگران مورد اهانت قرار می‌گیرد. برادران کارامازوف، فیودور داستایوفسکی. مناسب آن پست دکتر میساق هم هست. آن یک که برای پست دکتر میساق جستجو می‌کنم در فایل‌های سیو شده با نام داستایوفسکی بیان از آن دارد که با حیا هستیم تا زمانی که همه چیز به وفق مراد ماست و می‌خواهم آن فایل را بیابم و اضافه کنم و چقدر به رفتار بخش مهمی مردم ایران 2 چهره‌ای هستند: تملق، خط تیره تبهکار می‌خورد. یافتم پست آن نوشته داستایوفسکی را از یکی از 2 کانال کتاب تلگرام که در آن عضو هستم. 2 نقطه. ما هم می‌توانیم خوب و نجیب باشیم اما وقتی
اما فقط وقتی که همه چیز بر وفق مرادمان باشد. چند نقطه: برادران کارامازوف. داستایوفسکی.